چطور به فتنه زنان رو برو نشویم؟ الله تعالی انسان را به این دنیا آفرید تا امتحان بکند و از ضررناکترین امتحانی که الله تعالی به آن گرفتار کرده است این فتنه زنان است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند پس از من زیان آورترین فتنه که برای مردان بر جا میماند فتنه زنان است. حدیث با روایت امام بخاری و مسلم. و از وسیله های معینه که به این فتنه روبرو نمی شویم این ایمان به الله تعالی و ترس از او و آن همچون سرپوش بی خطری و نگهبان بنده از واقع شدن بر حرام است و پوشیدن چشم از حرام کرده شده ها. پس نظر کردن به محرمات به قلب انسان فکرهای بد را می آورد. پس رسمان آن انسان را اول به سوی فکر آن، سپس به شهوت، سپس به خواهش و نیت و پس واقع شدن به حرام می کشد. و برای دفع کردن و دور کردن فکر و خیال های بد باید انسان نفس خود را به آن چیزی که به دینش و یا دنیا اش فایده می آورد مشغول سازد. و فکر و خیال بد در قلب انسان خطرناک است، زیرا اگر انسان به فتنه زنان گرفتار گشت و خود را از آن دفاع نکرد نتیجه چنین می گردد که آن بنده به حرام کرده های الله دست می زند. و از وسیله های دفاع از فتنه زنان این ازدواج برای شخصی که قادر است و یا روزداری برای شخصی که قدرت ازدواج را ندارد. و در حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند کسی که توان ازدواج کردن را دارد پس ازدواج کند، زیرا ازدواج کردن سبب حفظ چشم و شرمگاهش می شود. و کسی که توان ازدواج را ندارد روزه بگیرد، چرا که روزه شهوت را ضعیف و راه را به شیطان مسدود می نماید. حدیث با روایت امام بخاری و مسلم. امام ابن عربی رحمه الله گفت چقدر خوردن انسان کم گردد همان قدر شهوت او ضعیف می گردد، چقدر شهوت ضعیف گردد همان قدر گناه کم می گردد. و از وسیله های دفاع از فتنه زنان دور شدن از مکانهای فتنه و مثل بازارها، ماهواره ها، اینترنت و غیره ها. و بیاد آوردن نعمت های آخرت که الله تعالی به آنهایی که به گناه دست زده صبر میکنند و نفسشان را از حرام باز میدارند جنت را وعده داده است. پس برای شخص مسلمان غنیمت دانستن وقت ضرور است که آن را به کار گذراند که به دین و دنیاش فایده آور باشد. و وقت نعمت بزرگ از نعمت های الله تعالی برای بندگان است، لیکن شخص فریب خورده و زیان دیده از این نعمت در گریز است. از ابن عباس رضی الله عنهما روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند بسیاری از مردم از دو نعمت زیان میبینند و از آنها استفاده نمیبرند و این دو نعمت سلامتی بدن و وقت فراغ است. حدیث با روایت امام بخاری.